سلام به تمام شما دوستا و بیننده های نازنین یوتیوب چینل هنرهای دستی نیلیا. آرزو دارم که صحت و سلامت باشین و خوش آمدین به ویدیوی جدیدی ما. در این ویدیو میخوایم یک دیزاین بسیار مقبول و شیک خامک براتون بدوزم. خدا کنه خوشتان بیایه و مرا تا آخر ویدیو همراهی کنید. دوخته شروع میکنیم بخیر. فقط همه توضیح میدم دیگه. دوختش بسیار آسان است. من 4 تار بالای سوزن میگیرم، یک تار از طرف بالا کم و از طرف پایین سوزن اضافه میکنم تا 10 دوخت. خب به همین روش میدوزم. یک دوختی بی نهایت مقبول است. بر یخن شما میتونید بر یخن، شلوار، آستین، کمربند، هر نوع دستدوزی خامک که خواسته باشین میتونین از این نمونه مقبول استفاده کنین. اینجا 10 تا دوخت ما تکمیل دوختم. حالا میریم طرف دیگه دوخت. اینجا هم 10 تا میدوزم. من همون 4 تار بالای سوزن است و در اینجا برعکس یک تار از طرف بالا اضافه و از قسمت پایینی سوزن یک تار کم میکنم. خب اینجا هم 4 تار بالای سوزن از نوک همی دوختی که دوخته شده از اینجا شروع میکنیم. بازم از قسمت بالای سوزن یک تار کم و از پایین سوزن اضافه میکنیم. خب به می روش این دوخت مقبول تکمیل میکنم.
خب خانه بندی هم که تکمیل شد، بسیار ظریف مقبول آمده و حال شروع میکنیم با فاصله 5 تار از کناره یا گوشه همین خانه پرکاری خانه ها را. خانه کرانه اول میدوزم، 2 تار بالای سوزن میگیرم و باز ایره خب از قسمت بالای سوزن یک تار اضافه و قسمت وسط برابر میگیرم. خب در اینجا ما 7 دوخت داریم، 7 دوخت 5 6 7 دوخت داریم. حالا از بالای سوزن یک تار اضافه و قسمت وسط بازم برابر میگیرم. خب حالا میریم سر نیمه دومی گل. به همین روش به دوختن گل هم ادامه میتونم. در اینجا بازم 7 دوخت داریم. خب وقتی 7 دوخت تکمیل شد، برعکس از قسمت پایینی سوزن یک تار کم میکنم. دوستای نازنین، این هم دوخته که در اول ویدیو گفته بودم، یک نمونه بسیار مقبول است و هر وقتی که تکمیل شد، تکمیل این دوخت مقبول هم با شما عزیزا شریک خواهد ساختم. بسیار یک نمونه جالب است برای یخن و شلوار و دیگه دستوسی های خامک. خدا کنه که از این ویدیو و از این نمونه خوشتان آمده باشه. ویدیو را حتما لایک کنین دوستای عزیز. تا ویدیوی دیگر، خداحافظ.